به نام خدا و با سلام، با آموزش سامانه نوبت‌دهی قضایی واحدهای قضایی در خدمت شما عزیزان هستیم. از طریق درگاه ملی قوه قضاییه یا از طریق ورود به درگاه خدمات الکترونیک قضایی به آدرس my.adliran.ir وارد درگاه خودکاربری یا خدمات قضایی من میشیم. در فهرست خدمات قابل استفاده در سامانه خدمات قضایی من بر روی نوبت‌دهی قضایی کلیک می‌کنیم و به سامانه نوبت‌دهی قضایی هدایت میشیم. در منوی سامانه نوبت‌دهی قضایی پیگیری نوبت، ابطال نوبت، چاپ نوبت و دانلود فایل راهنما رو داریم. دو اخذ نوبت وجود داره: اخذ نوبت برای واحدهای قضایی و شبه قضایی و اخذ نوبت برای سازمان ثبت اسناد املاک کشور. اخذ نوبت برای واحد قضایی و شبه قضایی رو کلیک می‌کنیم. سه امکان وجود داره که اخذ نوبت بر اساس شماره پرونده، بر اساس شماره ابلاغیه و بر اساس واحد قضایی رو بتونیم انتخاب کنیم. اخذ نوبت بر اساس شماره پرونده رو انتخاب می‌کنیم. اگر شماره پرونده رو داشته باشیم به همراه ردای فرعی درج می‌کنیم، اما اگر نه از فهرست پرونده‌های من میتونیم پرونده‌هامون رو بازیابی کنیم. پرونده و واحد قضایی مورد نظر رو انتخاب میکنیم. بررسی اطلاعات پرونده رو انجام میدیم. به صورت خودکار به صفحه بعد و صفحه واحد قضایی هدایت میشیم. عنوان واحد قضایی درج میشه. سمت شخصی که میخوایم ملاقاتش کنیم رو انتخاب میکنیم. من در این پرونده سمت مورد دادورز انتخاب میکنم و اسامی دادورزا نمایش داده میشه. دادورز مورد نظر و میز کار شماره مورد نظر رو انتخاب میکنیم. به مرحله بعد میریم. علت مراجعه‌مون رو انتخاب میکنیم. عنوان مثال پیگیری پرونده، مدارکی که جهت مراجعه نیاز هست به اون نمایش داده میشه. به صفحه تقویم هدایت میشیم. در صفحه تقویم روز مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم. بر اساس ساعت هایی که وقت هاشون خالی هست انتخاب و نوبت مورد نظرمون رو تعیین میکنیم. ثبت و دریافت نوبت، اخذ نوبت در روز مورد نظر انجام میشه. نوبت با کد رأی‌گیری مورد نظر با موفقیت ثبت کردید. این امکان وجود داره که این نوبت اخذ شده رو چاپ هم کنیم و داشته باشیم. اگر بنا به هر علتی بخوایم نوبتی که اخذ کردیم رو در واقع باطل کنیم و پیگیری کنیم، میتونیم از طریق پیگیری نوبت این کار رو انجام بدیم. بازه در واقع اخذ نوبت رو انتخاب میکنیم. به عنوان مثال هفته جاری و جستجو رو انجام میدیم. نوبت مورد نظر نمایش داده میشه. وضعیت تایید شده. امکان وجود داره که از این طریق نوبت رو ابطال کنیم. با تشکر.